تا حالا شده حس کنید دارید همزمان به دو مسیر کاملا متفاوت کشیده میشید؟ مثلا از یه طرف دلتون میخواد توی کارتون بهترین باشید، از طرف دیگه میخواید یه والد فوق‌العاده باشید. توی این برنامه میخوایم دقیقاً بریم سراغ همین تعارض‌های درونی که هممون باهاش درگیریم و ببینیم چطور میتونیم با یه نگاه فلسفی بهتر درکشون کنیم و از پسشون برمیاییم. خب، برای اینکه موضوع رو ملموس‌تر کنیم، بیایید با یه داستان واقعی شروع کنیم. داستان زندگی یه فیلسوف به اسم والری تیبریوس که این کشمکش درونی رو خیلی خوب به تصویر میکشه. همه چیز از همین یه جمله شروع میشه. اون نوشته‌هاش رو اینطوری شروع میکنه و دقیقاً همینجاست که تنش اصلی داستانش رو میشه حس کرد. آخه مگه میشه یه آدم خوب بودن با فیلسوف بودن در تضاد باشه؟ تضاد دقیقاً همینجاست. از یه طرف اون یه آدم خوبه، یعنی کسی که دوست داره به بقیه کمک کنه، از درگیری و بحث فراریه و میخواد همه رو راضی نگه داره. از طرف دیگه اون یه فیلسوفه، یعنی وارد حرفه‌ای شده که توش برای مبارز بودن، برای جر و بحث کردن و برای برنده شدن توی مناظره‌های فکری بهت جایزه میدن. این درگیری درونی مثل یه چوب لای چرخ زندگیش عمل کرد. باعث شد حس کنه یه آدم متقلبه. نه اون آدم خوب واقعی بود، نه یه فیلسوف درست و حسابی. همین موضوع اون رو دچار یه بحران عمیق کرد که اصلاً ارزش‌های واقعیش چیه و باید کدوم راه رو بره. شاید فکر کنید داستان والری خیلی شخصیه، ولی صبر کنید. این کشمکش یه چیز خیلی خیلی معمولیه. در واقع این همون درگیریه که خیلی از ما به شکل‌های مختلف هر روز تو زندگیمون تجربهش می‌کنیم. فقط به چند تا از این مثالا فکر کنید ببینید کدومش براتون آشناست. اینکه هم بخوای والد خوبی باشی، هم تو کارت بتره کنی، یا اینکه یه شغل پردرآمد بخوای ولی مجبوری آدمایی رو تحمل کنی که اصلاً دوستشون نداری. اینا دقیقاً همون تضادهای روزمره‌ای هستن که باشون سر و کله میزنیم. ببینید ما اینجا داریم در مورد انتخاب بین بستنی شکلاتی و وانیلی حرف نمیزنیم ها، ما داریم از تعارضات جدی صحبت میکنیم، یعنی اون درگیری هایی که دقیقاً مانع ما میشن تا به چیزهایی برسیم که تو زندگی واقعاً برامون مهمن. خب اینجا یه سوال بزرگ پیش میاد. اصلا چرا زندگی اینقدر پیچیده است؟ چرا ما آدما اینقدر با خودمون درگیریم ولی مثلا حیوانات اینطوری به نظر نمیرسن؟ این مقایسه رو ببینید، خیلی جالبه. زندگی یه سگ مثل همین شوگر خیلی ساده است. اهدافش کاملا مشخصه. یه جای نرم برای خواب، نوازش و البته خوراکی. اون هیچ وقت از خودش نمیپرسه آیا این اهداف ارزشمند هستن یا نه. اما ما آدما چی؟ ما دنیای درونی فوق‌العاده پیچیده‌ای داریم. هزاران هدف مختلف داریم، بهشون فکر می‌کنیم و حتی کلی هدف پنهان داریم که شاید خودمونم ازشون خبر نداشته باشیم. این اهداف پنهان دقیقاً مثل جریان‌های آب زیر سطح اقیانوس میمونن. شاید روی سطح همه چیز آروم به نظر بیاد، ولی این جریان‌های عمیق و پنهان هستن که دارن شما رو به یه سمتی میبرن. مثلا یه میل ناخودآگاه برای راضی نگه داشتن بقیه. این میل میتونه بدون اینکه حتی متوجه بشیم روی همه انتخاب‌های ما، از شغل گرفته تا روابطمون تأثیر بذاره. نتیجه اینه که با این همه هدف ریز و درشت، آگاه و ناآگاه، تعارض یه جورای جزئی از انسان بودنه. تقریباً غیر ممکنه که همه این قطعات پازل همیشه با هم جور در بیان. خب اگه این تعارضات طبیعیه، پس مشکل چیه؟ چرا باید بهش اهمیت بدیم؟ مشکل بهای سنگینیه که برای حل نشده گذاشتن این درگیری‌های درونی میپردازیم. 2 تا مشکل اصلی اینجا وجود داره. اول اینکه این تعارض‌ها مانع موفقیت شما میشن. انگار که دارید همزمان پدال گاز و ترمز ماشین رو فشار میدید، انرژی زیادی مصرف میشه ولی از جاتون تکون نمیخورید. دوم اینکه این کشمکش درونی شما رو سردرگم میکنه. باعث میشه از خودتون بپرسید اصلا من باید به کدوم سمت برم؟ فکرشو بکنید، وقتی تمام انرژی ذهنی و روانی شما صرف یه جنگ داخلی میشه، دیگه توانی براتون باقی نمیمونه که دنبال بقیه اهدافتون برید. حتی چیزای ساده‌ای مثل مراقبت از سلامتیتون یا شاد بودن هم تحت تاثیر قرار میگیره. و مشکل دوم شاید حتی عمیق‌تر باشه. این کشمکش دائم انگار قطب نمای درونی شما رو خراب میکنه. دیگه نمیدونید چی واقعا براتون مهمه، اولویتاتون چی هستن و اصلا به کدوم سمت باید حرکت کنید.
خب تا اینجا عمق مشکل رو بررسی کردیم، اما خبر خوب اینه که فلسفه فقط برای نشون دادن مشکل نیست، برای پیدا کردن راه حله. پس چطور میتونیم از این وضعیت سردرگمی بیایم بیرون و مسیر خودمون رو پیدا کنیم؟ و نکته مهم اینه که دنبال یه راه حل جادویی و یه نسخه برای همه نباشید. راه حل در واقع یه فرآیند کاملا شخصیه، یه روش جدید برای فکر کردن به اینکه چی برای شما و فقط شما واقعا مهمه. همه چیز برمیگرده به یک کلمه کلیدی: ارزش‌ها. ارزش‌های شما چی هستن؟ اون اهداف نهایی و اصلی که به زندگی شما معنا میدن و باهاشون میسنجید که آیا زندگیتون خوب پیش میره یا نه. چیزهایی مثل خانواده، موفقیت، آرامش یا کمک به دیگران. پس رویکرد چیه؟ اول از همه باید ارزش‌های اصلی خودتون رو بشناسید. این همون قطب نمای درونی شماست. بعد باید خلاق باشید. ببینید چطور میتونید راههایی پیدا کنید که این ارزش‌های مختلف در کنار هم زندگی کنن. این به معنی قربانی کردن یکی برای اون یکی نیست. گاهی وقتا فقط کافیه یه هدف رو یه جور دیگه باز تعریف کنید تا با بقیه هماهنگ بشه. هدف نهایی اینه که به یه یکپارچگی درونی برسید. یه حس اطمینان که بهتون بگه دارید تو مسیر درستی حرکت میکنید. پس کلید ماجرا باز تعریف خلاقانه اهدافه تا به هماهنگی برسیم، نه اینکه یکی رو به نفع اون یکی حذف کنیم. حالا ازتون میخوام یه لحظه به زندگی خودتون فکر کنید. اگه دوتا از مهمترین ارزش‌های شما با هم در تضاد هستن، کدوم یکی رو میتونید یه جور دیگه تعریف کنید تا بینشون صلح و هماهنگی برقرار بشه؟